راست میگم؟ اون نرم کردن همچین دختری 100 وقت میبره. 3 ماه دیگه میشونمش سر میزخت. یه لحظه. آها، تو برنده شدی شریک. ببین داداش، امشب بهت اعتراف این میکنم. پول شانس معروف من. منم بدهیمو بهت میدم. میخوام اینا ضبط بشه. اگه اون دختر عشقم ها دیرمون میشه. به نظرم تو عزلم نظرش عوض نشده عجله کن. راست میگی، همین الان میرم. میبینمت. میبینمت.